چالش 10 روزه دوخت لباسای 3 سوته. امروز روز پنجمشه و میخوایم با هم یه شومیز مجلسی بدوزیم. 1.5 متر پارچه تهیه کن و از قسمت طول و عرض تاش بزن. حالا باید این گوشه رو بیاری روی این گوشه، 2 مرتبه از این گوشه ببری به سمت مقابل. حالا از قسمتی که کوتاه‌تره یه خط صاف باید بکشی و برشش بدی. حالا میتونی تای پارچت رو باز کنی و چارلا رو جلوی خودت بذاری. از این قسمت 3 سانت، یه بارم 8 سانت پایین بیا. از این قسمت 9 سانت داخل برو، یقه پشت و جلو تو بکش. از این قسمت هم وسطش رو به دست بیار، 25 سانت جلو برو، علامت بزن. یه خط صاف بکش، از هر طرفش 3 سانت علامت بزن و به 25 سانت وصل کن. برای برش اول یقه پشت خالی کن به صورت دولا یقه جلو و بعد این قسمت هم خالیش کن. حالا میتونی شومیزتو بلند کنی، به همین راحتی شومیزت آماده میشه. فقط باید قسمت درز پهلو و آستینتو بدوزی و تموم. برای یقه و پایین لباس آستینت هم نواراری بدوزی. میخواد امسال عید لباس خودت و کودک دلبندت رو بدوزی، اونم با کمترین قیمت و بدون الگو به همراه هدیه ویژه. عدد 5 رو برام کامنت کن.